یک استثناء وجود داره که بهش میگیم honest misrepresentation، یعنی شما یه کاری رو میکنی که هیچ کنترلی روش نداشتی. مثل این کیس impliedly میگه که پرونده‌ای که شما به من تسلیم کردی پرونده درست و صادقانه ای نیست. گرید ها رو جعل کرده، یه گریدای دیگه ای اونجا گذاشته و اون پرونده رو سابمیت کرده. این دو تا کیس رو وقتی میذاریم کنار هم، یکی بیزنس پلان نداشته، جودیشال ریویوش قبول شده، یکی بیزنس پلان داشته، جودیشال ریویوش رد شده. در استانبول بودن، هر دوشون هم گالری‌های هنری مختلفی کار میکنن. افسر با شنیدن این توضیح باز هم پرونده رو رد میکنه و در دادگاه مشاور مهاجرتی میگیری، تمام مسئولیت‌های مشاور مهاجرتی بر عهده شماست. دوستان عزیز سلام، به فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما هم خیلی خوشحالم. این قسمت رو هم تصمیم گرفتم که به بررسی قضایی اختصاص بدم و ادامه قسمت قبلی اون پرونده های جالب و آموزنده‌ای که قسمت پیش نتونستیم راجبش صحبت بکنیم رو در این قسمت راجبش صحبت خواهم کرد. اولین پرونده‌ای که امروز میخوام راجبش صحبت بکنم پرونده خارود علیه کاناداه که در این پرونده آقای خارود برای ورک پرمیت اپلای میکنه که به عنوان لوله‌کش بیاد و برای یک کمپانی در بریتیش کلمبیا شروع به کار کنه. توی اپلیکیشنش پروف آف ادویکیشنش رو میذاره، تحصیلاتش رو میذاره، و سرتیفیکیت هایی که نشون میده تخصص لوله‌کشی رو داره میذاره، به علاوه یه 3 تا رفرنس لتر از ایمپلویرهای قبلی. افسر پرونده رو رد میکنه. دلیلی رو که میاره میگه که این 3 تا رفرنس لتری که شما برای من فرستادی روی کاغذ بدون سربرگه و به نظر میرسه که برای اپلیکیشن ورک پرمیت شما ساخته شده. در نتیجه من و یه دونه از رفرنس لترها هم اصلا اسم کسی که امضا کرده درش مشخص نیست. در نتیجه من پرونده شما رو رد میکنم چون باور ندارم که شما توانایی انجام اون کار رو داشته باشی و به اصطلاح داره impliedly میگه که پرونده‌ای که شما به من تسلیم کردی پرونده درست و صادقانه ای نیست. قاضی این تصمیم رو به درستی برمیگردونه و دلیلی که قاضی اینجا میاره خیلی دلیل مشخصیه. قاضی اینجا میگه که در استانداردی که من باید این تصمیم افسر رو بازبینی بکنم زیر قانون اداری کانادا، من قبلا راجع به این صحبت کرده بودم. زیر قانون اداری وقتی که دادگاه در جودیشال ریویو میخواد یک تصمیم اداری رو بررسی بکنه، 2 تا استاندارد ریویو ما داریم. یکی استاندارد ریزنبلنس که آیا تصمیم اون اداره منطقی بوده و یکی استاندارد کارکتنس که کارکتنس یک استاندارد بالاتریه. در مواردی که این خیلی نکته مهمیه، در مواردی که اعتبار اپلیکنت، در مواردی که واقعی بودن داکیومنت هاش و درستگویی و راستگویی یک اپلیکنت مورد سواله، طبق رویه قضایی استانداردی که قاضی باید اداپت بکنه برای بازبینی تصمیم اون اداره استاندارد کارکتنس هست که قاضی هم اینجا استاندارد کارکتنس رو برمی‌داره و میگه که شما باید حتما اگر اعتبار این اپلیکنت رو داری زیر سوال میبری و فکر می‌کنی که رفرنس لترهای صادقانه ای نیست، بعد بهش فرصت میدادی که اپلیکنت این رو توضیح بده. در نتیجه شما نمیتونستی بدونی که به اپلیکنت فرصت توضیح بدی پروندهش رو رد بکنی و به همین دلیل تقاضای جودیشال ریویو رو قبول میکنه و پرونده رو میفرسته برای یه افسر دیگه ای که راجع بهش تصمیم بگیره. این پرونده رو من انتخاب کردم به خاطر تفاوت بین استاندارد ریزنبلنس و کارکتنس. فرض کنید وقتی شما یه چیزی رو برای افسر میفرستی، تمام داکیومنت ها رو فرستادی، همه چیز کامله و اعتبار شما مورد سوال نیست یا واقعی بودن مدارکتون مورد سوال نیست، استاندارد میشه ریزنبلنس که تصمیم باید منطقی باشه. ولی وقتی اعتبار شما زیر سوال میره، حتما افسر تصمیم گیر باید به شما فرصت توضیح دادن راجع به اون چیزی رو که اون فکر میکنه درست یا صادقانه نیست رو به شما داده باشه. پرونده بعدی پرونده سفارزاده علیه کانادا است که در این پرونده خانم سفارزاده یه هنرمندیه که از برنامه فدرال سلف ایمپلوید میخواد استفاده کنه، میخواد بیاد کانادا و یه استودیو هنری در تورنتو راه بندازه و شروع کنه ارائه دادن کلاس‌های آموزشی هنری. توی پرونده خانم صرافزاده، آفیسر پرونده خانم صرافزاده رو رد میکنه به خاطر اینکه برمیگرده میگه این پرونده بیزنس پلان نداره. چیزی که خیلی مهمه و ما بارها هم تو برنامه‌های مختلف و در پرونده‌های مختلف راجع بهش صحبت کردیم. در برنامه فدرال سلف ایمپلوید بیزنس پلان یک داکیومنت الزامی نیست. نه در چک لیست برنامه است و نه در هیچ کدوم از آپریشن منوال هایی که راجع به برنامه صحبت می‌کنن، ولی ما پرونده‌های خیلی زیادی رو می‌بینیم که آفیسر به خاطر نبودن بیزنس پلان پرونده رو رد می‌کنه. قاضی اما
این رو از آفیسر قبول نمیکنه، میگه درست میگه اپلیکانت که بودن بیزنس پلان لازم نیست، ولی برای اینکه اپلیکانت به شما افسر نشون بده که توانایی ثبات اقتصادی در کانادا رو داره، داکیومنت های خیلی زیادی رو خانم سفارزاده به شما داده که از اون داکیومنت ها شما میتونستی به این نتیجه برسی که ایشون توانایی به ثبات رسیدن اقتصادی در کانادا رو داره. پس در نتیجه چرا ازش بیزنس پلان خواستی معلوم نیست، پس در نتیجه تصمیم شما منطقی نیست و به خاطر اینکه تصمیم شما منطقی نیست، من این پرونده جودیشال ریویو، یعنی من قاضی پرونده جودیشال ریویو رو قبول میکنم. پرونده بعدی که از نظر زمانی خیلی نزدیک به این پرونده است، پرونده تکان علیه کاناداست که تکان هم دو تا خواهرن که در استانبول بودن، هر دوشون هم گالری‌های هنری مختلفی کار میکردن. این دو تا پرونده به هم جوین شده که خیلی شبیه هم بوده. هر دو هم می‌خواستن از برنامه فدرال سلف ایمپلوید استفاده بکنن و بیان کانادا و تو کانادا گالری‌های هنریشون رو راه بندازن، میگن که می‌خوایم یه سرمایه‌گذاری $230,000 بکنیم. اما اینجا خانم تکان، یعنی خواهران تکان، بیزنس پلان گذاشته بودن برای آفیسر. بیزنس پلانی که اینجا بوده، اما آفیسر بیزنس پلان رو نگاه میکنه، میگه به نظر من بیزنس پلان کلی اون نکاتی رو که من دنبالشم، مثل توجیه پذیری اقتصادی که به من نشون بدی آیا شما میتونی به ثبات اقتصادی در کانادا برسی، به نظر من اطلاعاتی که اینجا هست کافی نیست و چون کافی نیست من پرونده شما رو رد میکنم. قاضی این پرونده هم دوباره تاکید میکنه، میگه با وجودی که درسته در این برنامه بودن بیزنس پلان لازم نیست، اما شما که حالا بیزنس پلان رو به عنوان اوییدنس فرستادی و تسلیم افسر کردی، افسر حق داره که بیاد راجع به کیفیت بیزنس پلان هر جوری که صلاح خود، یعنی صلاح پرونده است، تصمیم بگیره. و چون اومده این بیزنس پلان رو بررسی کرده، تمام مدارک رو بررسی کرده و آخر به این نتیجه رسیده که شما نمیتونی به ثبات اقتصادی برسی، در نتیجه پرونده رو رد کرده، من این تصمیم رو منطقی میدونم. این دو تا کیس رو وقتی میذاریم کنار هم، یکی بیزنس پلان نداشته، جودیشال ریویوش قبول شده، یکی بیزنس پلان داشته، جودیشال ریویوش رد شده. پوینتی که من این دو تا پرونده رو برای شما انتخاب کردم اینه که بودن بیزنس پلان و عنوان بیزنس پلان این اندازه مهم نیست که شما به نکاتی بپردازی در پرونده فدرال سلف ایمپلوید که داره به افسر تصمیم گیر نشون میده. همونجوری که بارها گفتیم، دو تا قصه، یکی که من در مملکت خودم خود اشتغال بودم و اینکه مهمتر از اون اگر بیام کانادا یک برنامه خوب و جامع دارم که بر اساس اون برنامه میتونم به ثبات اقتصادی برسم، چون اون نکته بسیار بسیار مهمیه که افسر باید براش قانع بشه که به شما جواب پرونده شما رو مثبت بده. پرونده دیگه که امروز راجبش میخوام صحبت بکنم پرونده پنتر علیه کاناداست که این هم یه پرونده جدید. اینجا اپلیکانت برای استادی پرمیت اپلای میکنه. توی اپلیکیشن استادی پرمیتش وقتی که اپلیکیشن رد میشه، افسر دلیل رد شدن پرونده رو میگه که من این پرونده رو رد کردم به خاطر اینکه کارنامه‌ای که شما از کنکور هند برای من گذاشتی رو وقتی رفتم در خودم راستی آزمایی کردم توی سامانه دیگه، دیدم که اون چیزی که تو برای من گذاشتی با اون چیزی که من در توی سامانه دیدم این دوتا متفاوته. پس تو به من دروغ گفتی، بهش فرصت میده. اینجا افسر درست انجام میده، چون اعتبار رو میبره زیر سوال، مدرک میگه که درست نیست، به اپلیکانت فرصت میده که خب به من توضیح بده، چون اگه توضیحات قانع کننده نباشه میس رپرزنتیشن میگیری و 5 سال نمیتونی برای کانادا اقدام کنی. اپلیکانت شروع میکنه توضیح دادن. کانسالتنتی که اپلیکانت جدید داره نامه‌ای برای افسر مینویسه و توضیح میده، میگه که در استادی پرمیت قبلی، در کانسالتنت قبلی اپلیکانت خودش اومده مدرکی رو که اپلیکانت بهش داده رو جعل کرده، گریدها رو جعل کرده، یه گریدای دیگه ای اونجا گذاشته و اون پرونده رو سابمیت کرده. اما اپلیکانت نمیدونسته، وقتی امضا کرده و دیده کارنامه خودش بوده و وقتی که امضا کرده همه چیز رو ریویو کرده، دیگه از این موضوع خبر نداشته که کانسالتنت قبلیش اون پرونده رو عوض کرده. حتی اپلیکانت میره به پلیس اطلاع میده، پلیس این کارو میکنه، اون کارو میکنه، این نامه رو میفرستن برای افسر. افسر با شنیدن این توضیح باز هم پرونده رو رد میکنه و در دادگاه آرگومنت اداره مهاجرت در دفاع از رد کردن پرونده اینه که میگه رویه قضایی کاملا مشخصه. شما وقتی یک مشاور مهاجرتی میگیری، تمام مسئولیت‌های مشاور مهاجرتی بر عهده شماست. پس در نتیجه به خاطر این رویه از قاضی میخواد که پرونده رو رد بکنه، پرونده جودیشال ریویو رو. پرونده رو اما قاضی رد نمیکنه، جودیشال ریویو رو قبول میکنه. چرا؟ چون درسته که تمام رویه بسیار سنگینی ما داریم از این که میگه همیشه اپلیکانت مسئولیت کمی‌ها و کاستی‌های رپرزنتیتیو خودش رو قبول میکنه، اما یک استثناء وجود داره که بهش میگیم honest misrepresentation، یعنی شما یه کاری رو میکنی که هیچ کنترلی روش نداشتی. مثل این کیس شما همه چیز تو درست تحویل دادی، از کانسالتنت خودت خواستی که پرونده رو ریویو کنی و
وقتی ریویو کردی اون اشتباه رو نتونستی پیدا کنی و وجود اون اشتباه از کنترل شما خارج بوده. در این شرایط شما در اون اکسپشن honest misrepresentation قرار میگیری و در نتیجه دلیل توجیه داره و اینجا قاضی تاکید میکنه که به نظر من، یعنی به نظر قاضی، اپلیکانت این رو نشون داده و چون این رو نشون داده ویزا آفیسر باید این رو ازش میپذیرفته. این هم یک پرونده خیلی مهمه به خاطر اینکه همونجوری که بارها قبلا هم راجع بهش صحبت کردیم، اپلیکانت ها تمام مسئولیت ها، یعنی بد بودن رپرزنتیشن، کیفیت پایین، عدم توانایی، اینها هیچ کدوم دلایل محکمه پسندی نیست. پس با هر مشاوری که کار میکنین همیشه مطمئن باشین تمام مدارکی که برای شما سابمیت میکنه، تمام مدارکی که به ازای شما برای اداره مهاجرت میفرسته رو با دقت بسیار بسیار زیادی ریویو کنید. مطمئن بشین که همه اونها صحت لازم رو داره و حتما این رو داکیومنت کنین که اگر بعداً یک اینجور مشکلی براتون پیش اومد که خدایی نکرده کسی که شما رو داره رپرزنت میکنه میخواد جعلی انجام بده یا خلافی انجام بده، شما همیشه بتونید از این اکسپشن میس رپرزنتیشن آنست استفاده بکنید. بگید من تمام کاری که باید میکردم و کردم، پرونده رو ریویو کردم، ولی اون اتفاقی که افتاده از کنترل من خارجه. پس همیشه یادتون باشه که مطمئن باشید تمام چیزهایی که از جانب شما برای اداره مهاجرت فرستاده میشه رو با دقت کامل بررسی کنید. من نقطه این قسمت رو همینجا میذارم. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه کیس هایی که ما در این برنامه بررسی کردیم و تا قسمت دیگه خدا نگهدارتون.